گفتش که ببین من اصلا اسم جلسه 1 به 1 بهم حس بد میده. بعد برای من خیلی سوال بود اسمش چشه مثلا دیگه. گفتش که به من حس مثلا جلسه جنگ تن به تن میده. این جلسات جلسه پیگیری کارها نیست، همونطوری که اشاره کردم جلسه‌ای که دستور جلسه‌ش رو، موضوع جلسه‌ش رو خود همکار تعیین میکنه. چیزی که دارم به مدیرم میگم در رابطه من و مدیرم باقی میمونه. باید در ظرف رابطه ما چیزی وجود داشته باشه که بتونیم در شرایط لازم ازش برداریم. چقدر مهمه که ما پذیرا باشیم و اساساً خواهان گرفتن بازخورد باشیم. امنیت روانشناختی چیه؟ اینکه یعنی من راحت بتونم حرفمو بزنم، سوالمو بپرسم و اگر اشتباه کردم بتونم به مدیرم بگم، یه فضای امنی باشه و اینها بدون این ترس از این باشه که قضاوت بشم، تنبیه بشم یا حالا مسخرم کنم. شاید همیشه همواره در مقطع حساس کنونی نباشیم که بخوایم بر اون اساس توسعه همکاران که به باور من مهمترین وظیفه یک مدیر رو به تعویق بندازیم. مهمان این قسمت منسان خانم سارا سامخانیه. سارا سامخانی کارشناسیش رو در دانشکده کامپیوتر دانشگاه صنعتی شریف خونده. بعدش وارد فضای MBA و مدیریت شده و در نهایت دکتراش رو در رشته مدیریت منابع انسانی از دانشگاه تهران گرفته. از دوران کارشناسیش کار می‌کرده و حدود 17 سال تجربه کاری داره. در چند سال اول مسیر کاریش و همزمان با تحصیل در مقطع کارشناسی ارشد، تجربه‌های متنوعی رو در حوزه‌های برنامه‌ریزی، بازاریابی، تحلیل و توسعه کسب و کار، توسعه محصول، برنامه‌ریزی استراتژیک و مشاور مدیریت داشته و در نهایت علاقه‌مند به حوزه منابع انسانی شده. در کنار تحصیل در این رشته در این حوزه هم کار کرده و عمدتاً در سازمان‌هایی که حوزه‌های فعالیتشون فینتک بودن مشغول به کار بوده. سارا در حال حاضر معاون منابع انسانی گروه مالی آگاهه و پیش از اون هم مسئولیت حوزه منابع انسانی و توسعه سازمان رو توی هلدینگ ارتباط فردا داشته. در کنارش هم چند سالی رو توی دانشگاه تدریس می‌کرده. در این قسمت با سارا جان درباره جلسات 1 به 1 یا وان آن وان گفتگو کردیم و از تجربهشون یاد گرفتیم. مثل همیشه لینکدین مهمان رو هم در توضیحات پادکست میذارم و بیاین دیگه کم کم بریم سراغ گفتگو. سلام سارا جان، خیلی خوش اومدی به پادکست منسان و امیدوارم گفتگو خوبی داشته باشیم و کلی از تجربه شما یاد بگیریم. سلام آرشام جان، منم خیلی خوشحالم. مرسی از دعوتتون و امیدوارم که گفتگوی مفید و موثری باشه. حتما همینطوره. تو این جلسه قرار راجع به جلسه 1 به 1 یا وان آن وان صحبت کنیم. این چند وقت در ایران هم خیلی من راجبش میشنوم و اینکه جلسه تاثیرگذاری هم هست. یعنی من یه مقاله از گالوپ میخوندم میگفت که مدیرایی که جلسه 1 به 1 منظم با کارکنانشون برگزار میکنن باعث میشه کارکنان 3 برابر تعلق بیشتری داشته باشن، این احتمالی که تعلق داشته باشن 3 برابر بیشتر و این عدد قابل توجهیه به نظرم و باید بهش فکر کنیم. ولی این سوال توی ذهن من به وجود میاد که آیا هر جلسه‌ای که حالا من و مدیرم با هم میشینیم دوتایی صحبت میکنیم 1 به 1 حساب میشه؟ یعنی در واقع میخواستم بدونم که چی 1 به 1 نیست. ممنون میشم چند تا از مثالایی از جلساتی که 1 به 1 نیستن برامون بزنید تا متوجه بشیم چی 1 به 1 هست. خیلی ممنون. ببین آره واقعا خیلی وقتا توضیح یک مفهومی که شاید یه ذره سهل ممتنع باشه از طریق توضیح دادن این که اون مفهوم چی نیست بتونه کمک کننده باشه. حالا شما گفتید که آیا هر جلسه بین مدیر و کارمند ممکنه 1 به 1 باشه. بعضی وقتا تعبیر جلسات 1 به 1 رو حتی در مورد جلساتی که یک فردی از یه واحدی با یک فردی از یه واحد دیگه داره هم استفاده میشه. مثلا یه مدیر واحد دیگه میاد به من میگه که یه جلسه 1 به 1 بذاریم. این که قطعا نیست. یعنی هر جلسه‌ای که توش 2 تا آدم هستن یکی و یکی دیگه که 1 به 1 نیست. ولی در مورد جلسات بین یک مدیر و یک همکارش هم جلساتی که به صورت حالا موضوعی در خصوص یک پروژه‌ای، در خصوص انجام یک کار یا فعالیتی، در مورد یک مسئولیتی که به کسی سپرده شده تعریف میشه، جلسات 1 به 1 نیستند.
نیستند. اینها جلسات یک به یک نیستند و واقعیتش ممکنه که تو ذهن آدم‌ها اینطوری باشه که جلسات یک به یک جلساتی هستند که با هدف پیگیری یه سری کار هاست یا با هدف اینه که ما مطمئن بشیم که کارا توی روال و روند درستش داره انجام میشه. من میخوام توضیح بدم که این جلسات در عین اینکه ممکنه بین یک همکار و مدیرش برگزار بشن، با اون تعبیری که ما از جلسات یک به یک میشناسیم و با اشاره به هم گزارش که شما هم بهش اشاره کردیم منجر به بهبود عملکرد میشه، میتونن در دسته جلسه یک به یک قرار نگیرن. حالا میشه در ادامه توضیح بدیم که اینها واقعا چیا هستن. اگه میشه که میخوام درباره تجربه شما در شرکت آگاه صحبت کنیم. من در گزارش سرمایه انسانی شرکت آگاه میخوندم که شما سیستم مدیریت عملکردی به اسم بشنو دارید که اسم باحالی هم هست. چیزی که من متوجه شدم اینه که شما هر کوارتر، هر فصل، یعنی در واقع OKR ست میکنید، بعدش هر 2 هفته یه بار جلسات چکین دارین و هر ماه با تیم جلسات وان آن وان برگزار میشه. برای من جالبه بدونم که جلسات وان آن وان داره چه نقشی توی سیستم مدیریت عملکرد شما بازی میکنه. یعنی در واقع همون حرفی که زدید من برام جالب بود. شما گفتید که چک کردن تسکا و ددلاین ها نیست جلسه یک به یک و میخوام بدونم پس چه اتفاقی میفته. شما فرض کنید من یه مدیرم، دارم این پادکست رو میشنوم و میخوام جلسات یک به یک رو با همکارام شروع کنم. میرم باهاش صحبت میکنم، میگم یه هفته بعد جلسه یک به یک داشته باشیم و اون پرسه خب راجع به چیه؟ این سوالا رو میخوایم جواب بدیم که جلسه یک به یک راجع به چیه؟ آیا درباره ارزیابی عملکرد گذشته فرد، آیا اصلا رویکردش رو به آینده است، برنامه‌ریزی توسعه فرد، مسیر شغلی فرد؟ و دوست داشتم راجع به تجربه شما در این مورد بدونم. حالا تجربه‌ای که ما داشتیم که ظاهراً ممکنه که تجربه همه سازمان‌هایی که از این شکل ابزارها استفاده می‌کنن هم دقیقاً منطبق بر این نباشه، در خصوص پیاده‌سازی OKR به این صورته که ما OKR رو با توجه به اهداف استراتژیکی که برای سازمان تعریف شده در سطح واحدها و تیم‌ها تعریف می‌کنیم. بعضی سازمان‌ها این رو در سطح افراد هم ممکنه که خود بکنن، ولی حداقل تجربه ما در آگاه فعلا در سطح بلوغ فعلی که قرار داریم به این صورت نیست. حالا مسیری که وجود داره که شما بهش اشاره کردی که به صورت فصلی OKR ها تعیین میشن و در یک سری جلسات منظمه، حالا تقریبا 2 هفته یک بار چکین OKR صورت میگیره، ما توی اونها نگاه میکنیم به این که اهداف و نتایج کلیدی که بر هر کدوم از اهداف تعریف شده تا چه میزان محقق شده، چقدر به هر حال خوب پیش رفتیم، اگر مانعی وجود داشته کجا بوده و چه جوری میتونیم اون رو تصحیح بکنیم، بهبودش بدیم، و این در سطح تیم هاست و واحد. اون چیزی که ما در اثنای این جلسات یا در اثنای این مسیر داریم در فواصل این جلسات وجود داره اینه که یه سری جلساتی با هدف بهبود عمل کرد، با هدف در واقع توسعه توانمندی‌های افراد ست میشه که ما اسمشو گذاشتیم، ما که اسمشو نذاشتیم، که اسمش جلسات یک به یک. چیزی که برای ما توی جلسات یک به یک خیلی اهمیت داره اینه که اولا بتونیم یک مفهوم درستی رو از این جلسات جا بندازیم. من اگه بخوام اینو با یک خاطره بامزه تعریفش بکنم، اینطوری بود که ما در یه مقطعی خب تلاش کردیم که مدیریت عملکرد رو بیشتر با هدف توسعه در سطح سازمان دنبال بکنیم. حالا جلسات زیاد به هر حال میشه گفتش که مرور ادبیات موضوع اتفاق افتاد و از یه جایی به بعد ما اینو تلاش کردیم از مدیران درخواست بکنیم، خواهش بکنیم که با همکاراتون جلسه یک به یک بذارید. اینطوری بود که یک کسی اومده بود این رو تعریف میکرد که یکی از مدیران میانی با یکی از مدیران ارشدی که داره مستمر باش کار میکنه، گویا اولین مثلا باری بوده که مدیر ارشد میخواسته جلسه یک به یک باشه. حالا اون بنده خدایی که برام تعریف کرد اون مدیر میانیه بود، اومده بود میگفتش که دمتون گرم بابت این جلسات یک به یکی که گذاشتید. گفتیم چطور، مگه چی شده؟ گفت مثلا فلانی منو صدا کرده تو اتاقش، بعد گفته در اتاقم ببند، منم دفترمو برده بودم، مثلا یه سری کارامو نوشته بودم و می‌خواستم بدونم که الان میخواد مثلا ببینم به چی در واقع حساسه و میگه که کدوم موضوع چه جوری پیش رفته یا نرفته. بعد به من برگشته گفته که نه بیا ببینم که خوبی خودت چیکار می‌کنی، در چه حالی، اوضاع خوبه. بعد میگفت من می‌خواستم برم سر وقت موضوعات کاری که بهش گزارش بدم، چون روال ما در تعاملات پیشینمون اینطوری بوده. بعد میگفت اونم خیلی مصر بوده که نه مثلا حالا بیا خودت بگو اینا. بعد گفتم یعنی چی خودت بگو؟ بعد حالا کم کم با این مفهوم یه ذره آشنا شده. حالا اون کسی که این اتفاق براش افتاده بود و اون کسی که این رو تعریف می‌کرد، جفتشون خیلی آدمای بامزه، من شاید خیلی آدم بانمکی برای تعریف کردن موضوعات جالب نباشم، ولی نکته‌ای که وجود داره و میخوام با این حالا خاطر توضیحش بدم اینه
که واقعا این جلسات جلسه پیگیری کارها نیست، همونطوری که اشاره کردم جلسه‌ای که دستور جلسه‌ش رو، موضوع جلسه‌ش رو خود همکار تعیین میکنه، جلسه‌ای که احتمالاً قراره که توش بپردازیم به اینکه اون آدم در مسیر کاریش چی رو داره تجربه میکنه، چه دغدغه‌ای داره، چه نگرانی داره و قرار بر اینه که بیشتر اون صحبت بکنه. یعنی اگر بخوایم تایم جلسه رو در نظر بگیریم، مثلا از 1 ساعت یا حالا هر مدت زمانی که در نظر میگیریم، باید حداقل 80% رو خود همکار صحبت بکنه تا اینکه مدیر بخواد یه سری در واقع موضوعات رو ازش پیگیری بکنه یا چک بکنه یه سری چیزا. این به نظر من یه موضوع خیلی مهمه که بعضا داره اتفاق نمیفته. من میخوام بدونم درست متوجه شدم یا نه. حالا شما توی سیستم مدیریت عملکردتون یه سری جلسات دارین به اسم چکینگ که تو اون تاسک‌ها چک میشه، وظایف چک میشه، زمان‌ها و ددلاین‌ها چک میشه، اگه مشکلی هست راجع به کار اونجا مطرح میشه. ولی جلسات یک به یک شما معطوف به دغدغه‌های فرد و با هدف توسعه است. درست متوجه شدم؟ بله، منظورم از این که در واقع با هدف دغدغه‌های فرد و دستور جلسه ایشون تعیین میکنه از بابت اینه که ممکنه که فرد بخواد در مورد موضوع کاری صحبت بکنه. به این معنی نیست که حتما موضوعات کاری در صحبت نمیشه یا داریم در مورد پروژه ها یا روند انجامشون صحبت نمیکنیم. بیشتر از این بابته که خود فرد تعیین میکنه و بر اساس صلاح دید ایشونه که موضوع جلسه مشخص میشه و خیلی مهمه که به نظر من یک نظم و روالی داشته باشه. خیلی خوبه که از قبل توی کلندر، توی تقویم افراد این جلسات هماهنگ شده باشه. خوبه که بازه زمانی مشخصی داشته باشه. توی اون جلسه خیلی مهمه که مدیر بدونه که قراره که بیشتر گوش کنه تا اینکه بیشتر صحبت بکنه، چون خب بعضن مدیران شاید بیشتر عادت دارن که خودشون صحبت بکنن و این به نظرم از اون چیزهاییه که این جلسه رو با سایر جلساتی مثل جلسات چکی متمایز میکنه. این نقطه اصلی متمایز کنندش اینه که من دستور جلسه رو تعیین میکنم، نه مدیرم. حالا این میتونه راجع به اصلا مسیر شغلیم باشه، میتونه راجع به یه مشکلی باشه که توی یه کاری برام به وجود اومده. این خیلی برام جالب بود، مرسی گفتید. آره، حتی میتونه مثلا من بخوام تجربه خودم بگم، من توی این جلسات خب یه سری آدم میان در مورد کاراشون میگن، گزارش کار میدن، یه سری آدم میان در واقع مثلا اگر نقدی دارن، قولی دارن تو اون جلسات میزنن. یکی ممکنه که در مورد مثلا یک مسئله خانوادگی بخواد بیاد با من یه چیزی رو مطرح بکنه. خیلی خیلی متنوع و خیلی بستگی داره به اینکه چقدر اون رابطه بین یک مدیر و همکارش عمیق، غنیه و چقدر آدم‌ها میتونن در این جلسه فضایی رو برای اعتماد ایجاد بکنن. چون باور من اینه که این جلسه شاید مهمترین کار کردش اینه که مدیر و همکار در یک رابطه و انگار کاملا فضای انسانی، فارغ از اون رابطه کاری که بعضا یه مقدار ممکنه خشک‌تر باشه، جدی‌تر باشه، قرار با هم دیگه دیالوگ بکنن، با هم دیگه صحبت بکنن و این فضای اعتمادی که در اون جلسه ساخته میشه به نظرم خیلی میتونه کمک بکنه که بعداً روش بتونیم سنگ بناهای دیگری رو بذاریم و ازش بهره برداری های دیگه بکنیم. آره، خیلی نکته مهمیه. یه سوال داشتم، شما درباره دستور جلسه من متوجه شدم که خود همکار بعد دستور جلسه رو مشخص کنه. خود دیتیل تر راجع بهش حرف بزنیم. مثلا قبل از جلسه معمولاً همکارا دستور میگه، من به مدیر میگه من میخوام راجع به این 2-3 تا موضوع صحبت کنم، یا به قول شما مثالی که زدید این که توی جلسه میرن مدیر میگه خب چی میخوای بگی، دغدغت چیه. این میخوام ببینم چجوری موثرتره. یعنی مثلا مدیر از قبل اطلاعی داره این جلسه قرار راجع به چی خواهد بود یا نه؟ قبل از هر چیزی به نظر من مهمه که فرهنگ این جلسات در سازمان ساری و جاری بشه. فرهنگش یه بخشی که میتونه ایجادش بکنه آموزش هایی که داده میشه در مورد اینکه این جلسات چی هستن و چی نیستن. حالا یه سری داکیومنت آموزشی، یه سری جلسات آموزشی که برگزار میشه برای همکار و آدما تازه میفهمن که این جلسات چیه و باید چطور بشه. حالا بعد از اینکه اینها یعنی همه در یه سطحی آموزش دیدن، تجربه‌ای که آدم‌ها از حضورشون در این جلسات دارن به نظر من خیلی میتونه کمک بکنه به اینکه ادامه مسیر رو بهتر پیش برن. به تعداد آدم‌ها احتمالاً مدل متفاوت برای برگزاری این جلسات میتونه وجود داشته باشه. مثلا بخوام مثال بزنم، من کیس هایی داشتم جلسات یک که از قبلش به من گفته که به من تو جلسه میخوام در مورد این 2-3 تا موضوع صحبت بکنم، آمادگی ذهنی داشته باشید. بعضی آدم‌ها قبل جلسه بر خودشون یه نوتی، یک یادداشتی رو میارن توی جلسه از روی اون صحبت میکنن. بعضیا نه، خیلی دوست دارن که بیشتر یک گپ و گفت دوستانه باشه. بعضیا مثلا میگم در مورد موضوعات غیر کاری مایلن صحبت بکنن، چون معتقدن که موضوعات کاری رو ما داریم در مثلا زمان‌ها و جلسات دیگه صحبت میکنیم. بعضیا بیشتر دوست دارن بشنون، بعضیا بیشتر دوست دارن حرف بزنن. میخوام بگم که
این که به هر حال مدیر بتونه متناسب با سلیقه و صلاح دید همکارش این جلسه رو اداره بکنه، برگزار بکنه، موضوعی که از همه موضوعات دیگه شاید مهمتره. بعد از اینکه این جلسات تشکیل شد میخوام خروجی داره یا نه، یعنی مثلا یه وظایفی تعریف میشه که مدیر یا همکار باید بره فالوآپ کنه، انجام بده، یا صرف برگزاری همون جلسه به نظرتون اثر بخشه؟ ببینید حتما اگر که خود همکار این رو در یک مسیر توسعه بر خودش تعریف کرده، بعد جلسه با توجه به اون چه که شنیده و اون چه که گفته میتونه بر خودش مثلا 3 کار رو در واقع مسئولیت و وظیفه تعریف بکنه. حالا نه ضرورتاً مسئولیت و وظیفه کاری، مثلا فرض بکنید یک موضوعی برای توسعه فردیش یا یک چیزی که مشاهده بیشتری در موردش بکنه در خصوص عمل کرده خودش، ولی باز چیزی نیستش که مدیر بخواد این رو فالو. من حداقل این کار رو نمی‌کنم و تجربه‌های موفقی از فالو کردن این کار مشاهده نکردم، به خاطر اینکه آدم‌ها نباید این حس رو بگیرن که دارن یقه خودشون رو میدن دست یه آدم دیگه، حالا مثلا برخوش یه تعهدی ایجاد کرده، دفعه بعدی مدیرش میاد میگه حالا این چی شد. این به این معنی نیست که این جلسات رها بشه. به هر حال با یک تدبیر و ظرافتی مدیر هم میتونه فرد رو ببره به سمت اینکه خب ما مثلا توی 3 جلسه قبلی در مورد یه چنین موضوعی صحبت کردیم، خودت چی فکر می‌کنی؟ مثلا کاری در راستاش کردی؟ آیا مثلا چیزی برات چراغی روشن شده در ذهنت که متناسب با اون چه که روشن شده بتونی برای خودت بری و مثلا یه کاری انجام بدی؟ ولی واقعا این خیلی مهمه که آدم‌ها احساس این رو نگیرن که توی این جلسه قرار بازخواست بشن، یک مشقی براشون تعریف شده که این مشق رو باید تا دفعه بعدی به سرانجام برسونن و این اونها رو نسبت به نحوه برگزاری این جلسات یه مقداری دلزده میکنه. باید خیلی راحت باشن، خیلی روون برگزار بشه و خیلی هم به حال آدم‌ها از حضورشون در این جلسه احساس خوشایندی داشته باشن. یکی از دغدغه‌های مدیرا و یکی از علت‌هایی که به نظرم جلسه‌های 1 به 1 به صورت منظم برگزار نمیشه اینه که از مدیر زمان زیادی میگیره. یه بخشی از این زمان هست دقیقاً کارهایی هم هست که برای مدیر اصلا ممکن تو این جلسه تعریف بشه که یه پیگیری بخواد انجام بده. بالاخره فرد یه سری دغدغه‌ها داره به مدیر میگه، فقط گفتگوه. حالا من تجربه خودم فقط گفتگوه و فقط صرفاً گفتگو نیست، بعضیش مدیر ممکنه یه کاری هم براش تعریف بشه، یه چیزی رو پیگیری بکنه. و من از حالا مدیران شنیدم که مخصوصا مدیرایی که داره تیمشون بزرگ میشه، میگه مثلا من 10 نفر زیر مجموعه دارم، نمیرسم واقعا براشون جلسه 1 به 1 بزنم، چون بخوام اگه یه گفتگوی معناداری هم با اون فرد بکنم حداقل 1 ساعت طول میکشه، قبل و بعدش هم از من خیلی انرژی گرفته میشه. بعد از من میپرسن خب ماهی یه بار بعد جلسه ما بذاریم، 2 هفته یه بار، هفته 1 بار. و این به نظرم بالا همونجور توی صحبت‌های شما بود، اگر قرار جلسه 1 به 1 اثر بخش باشه، یکی از دلایل اثر بخشش اینه که مستمر باشه. اینجوری نباشه که من الان مثلا این پادکست رو شنیدم یا یه چیزی خوندم، برای همه همکارام جلسه 1 به 1 برگزار کنم، بره مثلا تا کی دوباره جلسه 1 به 1 برگزار بشه. و پیشنهاد شما برای اینکه این جلسات مستمر و اثر بخش باشه چیه؟ چیکار باید کرد؟ آرشم جان، چیزی که شما بهش اشاره کردید به نظر من پاسخش چند تا بخش داره. یه بخش اشاره کرد به اینکه یه مدیر ممکنه که با تعداد زیادی از مثلا همکاران به صورت مستقیم کار بکنه. هممون میدونیم که به حال یه تعداد بهینه‌ای وجود داره، یک در واقع سقفی این تعداد کسایی که یه نفر میتونه مستقیم باشون کار بکنه وجود داره. چقدر چیزای مختلفی بهش اشاره میشه دیگه، مثلا بین 5 نفر تا مثلا 10-12 نفر ماکسیمم. باز میخوام بگم تو منابع مختلف مدل‌های مختلف بهش اشاره شده و دلیل اینکه این تعداد تاکید میشه روش از بابت اینه که به هر حال مدیر یکی از مهمترین نقشاش اینه که کمک بکنه به توسعه کسایی که دارن باش کار میکنن. یکی از چیزهایی که به نظر من خیلی مهمه که یک مدیر در قبال همکارانش مسئولیتش رو برداره اینه که کمک بکنه به توسعهشون و کمک بکنه که از طریق اونها یک کاری به سرانجام برسه. بنابراین اگر که این تعداد از یه حدی بیشتره، مثلا ما کیسایی داشتیم طرف میگه که خب من دارم با 30 نفر مستقیم کار میکنم، اساسا میخوام بگم چنین چیزی نه
ممکنه نه مطلوب. یعنی اگر کسی داره با 30 نفر کار میکنه قاعدتا نمیتونه مسئولیت 30 نفر آدم رو برداره یک فرد. تو همین مثال شما فرض کنید که یه نفری داره با 10 نفر به صورت مستقیم کار میکنه که خب حالا 10 هم عدد کمی نیست، حالا از سقف بالاتر نیست، ولی به نظر میاد که عدد کمی هم نباشه. این 10 نفر اگر که به صورت 2 هفته یک بار با مدیرشون جلسه داشته باشن، یعنی 2 تا جلسه و هر کدوم هم فرض بگیریم که طول جلسه 1 ساعت، میشه 2 ساعت. این 2 ساعت در مورد 10 نفر یعنی میشه 20 ساعت زمان یک فرد در ماه. حالا فرض میکنیم که یک مدیر به طور متوسط در ماه 200 ساعت رو حداقل کار میکنه دیگه، میشه 10% زمانش. ولی چه فواید داره که من باورم این نیست که این زمان خیلی زیادی رو از مدیر میگیره. اولا که از یه سری در واقع گفتگوهای به صورت موردی و در واقع وسط چند تا کار جلوگیری میکنه. یعنی آدم‌ها اگر بدونن که به صورت 2 هفته یک بار و منظم و روتین با مدیرشون گفتگو میکنن، یه سری موارد رو یادداشت میکنن و تو اون جلسات بهش اشاره میکنن. برای آدم‌ها احساس مثلا راحتی و خوشایندی رو ایجاد میکنه از بابت اینکه ما حتما تایم مدیرمون رو در ماه اینقدر داریم، پس بنابراین خیلی در واقع منظم‌تر مسیرشون دنبال میکنن. و واقعیتش اینه که به نظر من اختصاص 10% از زمان مدیر برای توسعه همکارانش اصلا و ابدا زمان زیادی نیست. حتی به نظر من جا داره که این زمان رو هم بیشتر در نظر بگیریم، چون احتمالاً اگر که وظایف مدیر رو بخوایم نام ببریم، در صدر وظایفش توسعه و توانمند کردن همکاران و تیمش میتونه باشه و اینم در همون راست است. یه نکته من اضافه کنم، حالا به نظرم بعد اینجا روی این نکته وایسیم، اینکه آیا مدیر وظایف خودش رو توسعه کارکنان بدونه یا نه. اینو من یه خورده جای بحث دارم. یه جایی هست اقتضا ایجاد میکنه، مخصوصا حالا کارکنان یقه آبی، مثلا 30 نفر مثلا من کارکنان یقه آبی زیر دست هم هستن و مدیریتشون کنم، اونجا شاید اولویت‌های مدیر فرق کنه. مثلا شاید اولویت مدیر توسعه کارکنان نباشه، مثلا شاید تو کال سنترام اینو ببینیم. حالا شما منو تصحیح کنید اگر اشتباه دارم فکر میکنم. ولی من یه جایی هم توی مقاله داشتم میخوندم، حالا شما عدد مثلا 6 تا 10 گفتین، ولی تو مقاله من بخوندم اگر بخوایم نقش توسعه‌ای برای مدیر قائل بشیم، عددش بین 5 تا 6 نفره که مدیر وقت کنه نقش توسعه خودش رو داشته باشه. حالا جلسه 1 به 1 یکی از کارهایی که میشه برای توسعه افراد کرد و این رو به نظرم خوبه بهش فکر کنیم. یعنی اینکه حداقل توی ساختاری که داریم میچینیم، حداقل از اون مدیر بنده خدایی که 30 نفر 15 نفر زیر دست داره، توقع دیگه توسعه همکاراش رو نداشته باشیم. حالا به حال ساختار داخلی یک حوزه به نظر من بخش زیادیش مسئولیتش با خود مدیر اون حوزه است. یعنی اگر که مثلا من مدیر انتخاب کردم که با 30 نفر مستقیم کار بکنم، احتمالاً میتونم به شکلی این ساختار رو بهینه‌تر بکنم که این 30 نفر یه تعدادشون که احتمالاً کم تجربه تر هستن با افراد با تجربه تر در تیم کار بکنم و یه مقداری این رو بتونم یه سر و سامونی بهش بدم. و اینکه حالا در مورد اغلب مشاغلی که ما حداقل در سازمان ها میشناسیم، حالا شاید میگم فضای ذهنی من یه ذره از فضاهای ذهنی مثلا تولیدی یا مواردی که دارن مثلا توی فضاهای کارخونه و موارد اینطوری کار میکنن دور باشه، چون عمدتاً در شاید نوع دیگری از سازمان ها کار کردن. ولی عمده در واقع کاری که به نظرم میاد اگر اتفاق بیفته مدیر اتفاقا در انجام وظایفی که به تیمش محول شده بهتر داره کار میکنه، اینه که تونسته آدم ها رو رشد بده. اگر آدم ها رو بتونه رشد بده، احتمالاً اون آدم ها میتونن مسئولیتی که بهشون سپرده شده بهتر انجام بدن و درگیری مدیر به جای اینکه روی این باشه که بخواد مستمر در مورد کارها، وظایف، تسک‌ها، مسئولیت‌ها بازخورد بده، میره به سمت اینکه اون آدم رو جوری به نقطه‌ای برسونه که خود اون آدم کار رو به شکل بهتری در واقع تمام بکنه و به نتیجه برسونه. میخوام بگم که این اولویته، ولی از اون مثلا حالا اون ماتریس آیزنهاور طوری بخوایم نگاه بکنیم، از کارهای به نظرم بسیار مهمه ولی غیر فوریه. من به عنوان مدیر پروژه بهم داده میشه، خیلی اگر که همه هم غممو بذارم روی اینکه پروژه رو چجوری سریع‌تر پیش ببرم، به نظر میاد که کار فوری تری رو دارم دنبال میکنم. ولی اگه وقت بذارم روی توسعه آدما، با علم به اینکه این دیر بازدهه، احتمالاً ممکنه که یه جاهایی از اون کار
در لحظه‌ای که برام تعریف شده دور بشم. ولی واقعیتش اینه که اگر در بلند مدت به موضوع نگاه بکنیم خب این میتونه در واقع کارکرد باشه. که وقتی از شما مثلا یه چیزی رو باید در یه زمان کوتاهی به نتیجه برسونید، اساسا دیگه حرفی درش نیست، باید همه تلاش بکنیم بابت رسوندن اون کاره. پس مدیر مهمترین وظیفه‌اش میشه رسوندن کار. ولی واقعا ما شاید همیشه همواره در مقطع حساس کنونی نباشیم که بخوایم بر اون اساس توسعه همکاران که به باور من مهمترین وظیفه یک مدیر رو به تعویق بندازیم. آره، به نظرم من این جمله رو خیلی میشنوم و شاید مدیرانی که این جمله رو میگن بعد به این موضوع بیشتر دقت کنن. اگر شما مدیری هستید که آخر میگید همه کارا رو آخر باید خودم انجام بدم و این یعنی این که حالا روی توسعه همکاراتون به اندازه کافی وقت نذاشتید. و یه سوال شما به ماتریس آیزنهاور اشاره کردید، یه کوچولو توضیح در حد خیلی کوتاه برای کسی که نشنیدن ممنون میشم. ببینید حالا ماتریس آیزنهاور از اون در واقع شاید مدلایی که خیلی مصطلح و معموله در حوزه مدیریت و سازمان اشاره میکنه به اولویت بندی کارها بر اساس 2 معیار: فوریت و اهمیت. اینطوریه که شما یک حالا مربع 2x2 رو میتونید تصور بکنید که یک محورش اهمیت، یک محورش فوریت. 4 تا دسته میشه: کارهای مهم و فوری، کارهای غیر مهم و غیر فوری، کارهای مهم و غیر فوری و کارهای غیر مهم و فوری. حالا در مورد 2 تا از خونه های این ماتریس 4 تایی که احتمالاً اختلاف نظر کمی وجود داره در مورد اولویت انجامشون، میمونه 2 تا جای دیگه که ما در انتخاب بین کاری که مهم است ولی غیر فوری یا کاری که غیر مهم است ولی فوری چطوری میتونیم تعادل و توازن رو برقرار بکنیم. حالا این تیکه از صحبت که به این ماتریس من یه اشاره کوتاهی کردم اشاره به اینه که توسعه افراد کار به نظر بسیار بسیار مهمی است ولی غیر فوریه. یعنی اگر امروز با یک هفته بعد یا یک ماه بعد در ذهن آدم‌ها ممکنه که خیلی تفاوتی در نتیجه حاصل نکنه، ولی به ثمر رسوندن یک پروژه یا یک وظیفه که برای یک واحد تعریف شده کاری بسیار فوری با اهمیت به نسبت قبلی پایین‌تر. چون ما میخوایم که در بلند مدت بتونیم یک نتایج پایداری رو به دست بیاریم. اگر که یک در واقع اتفاق یکباره‌ای باشه و ادامه‌ای نداشته باشه مسیر همکاری یا هر چیزی، خب قابل درکه که ما داریم یک بار این مسیر رو مرور می‌کنیم. ولی خب فکر می‌کنم که اون موضوع کانتکستی که ما داریم درش صحبت می‌کنیم در مورد یک سازمانه و موفقیت پایدار یک تیم واحد در ما اولویت. دقیقاً. من این سوالو جمع‌بندی کنم، چیزی که متوجه شدم. حالا سوال من این بود که چطور میتونیم مستمر جلسات 1 به 1 داشته باشیم. حالا شما توصیه‌تون 2 هفته 1 بار بود و مثال خیلی قشنگی هم زدید، گفتین که اگر شما 10 نفرم نیرو داشته باشید 10% وقتتون میگیره که با همکارات گفتگو کنید. حالا این بهونه زیاد خوبی نیست برای جلسه 1 به 1 نذاشتن. من اگه بخوام یه چیزی هم به جنبندی شما اضافه بکنم، یه سری بررسی ها هم اومدن در دنیا نگاه کردن به این که جلسات مدت زمانش چقدره و همینطور چند وقت 1 بار برگزار میشه. چیزی حالا یه گزارش مختلفی وجود داره دیگه، ولی کم و بیش میشه مثلا این حدود رو معتبر دونست. یه گزارشی که سال 2019 فکر می‌کنم یه جای منتشر شده، الان منبعش رو حضور ذهن ندارم، که حدود 49% هفتگی بوده، 34% 2 هفته 1 بار. یعنی چیزی در مثلا بیش از 80% جلسات حد اکثر در بازه 2 هفته 1 بار برگزار می‌شده. در مورد مدت زمانش هم 57%شون نیم ساعته بوده و 19%شون هم 1 ساعته تقریبا. باز من اگه بخوام تجربه خودم بگم، این که چند وقت 1 بار باشه و اینکه مدت زمانش چقدر باشه خیلی وابسته است به اینکه ما چقدر اون همکار رو میشناسیم، چقدر داریم باش کار میکنیم. ممکنه یه همکاری که تازه به ما اضافه شده ما بخوایم هر هفته باش داشته باشیم، ولی بعد از یک مدتی بتونه 2 هفته 1 بار یا حتی ماهانه این جلسات برگزار بشه. و جلسات حالا به نظر من شاید 1 ساعته جلسات کارآمدتری باشن، چون نیم ساعته خیلی واقعا صرفا به شروع یک دیالوگی میتونه بگذره و اون جایی که بحث شاید یه مقداری داغ‌تر بشه دیگه پایان جلسه وقت تموم میشه. من 1 ساعته رو من بیشتر پیشنهاد میکنم. این در پادکست هم هست، به ما میگن پادکست نیم ساعته بساز، نیم ساعته بساز. ما میگیم نیم ساعته اصلا گفتگوی خاصی نمیتونه شکل بگیره، واقعا 1 ساعت حداقل لازمه. خیلی عالیه. اگه موافقید کمی درباره مهارت‌های رفتاری که کمک میکنه جلسه 1 به 1 اثر بخش‌تری داشته باشیم صحبت کنیم. با توجه به صحبت‌های شما که فرمون توی این جلسات باید دست همکار باشه و اون بعد حالا جلسات رو مدیریت کنه، دستور جلسه رو مشخص میکنه، اولین مهارتی که به ذهن من رسید که میتونه اثر بخش باشه موضوع امنیت روانشناختی یا
سایکولوژیکال سیفتی هست. حالا ادبیات خیلی غنی هم داره این موضوع. فقط من یه توضیح بدم حالا برای کسایی که با سایکولوژیکال سیفتی آشنا نیستن. امنیت روانشناختی چیه؟ این که یعنی من راحت بتونم حرفمو بزنم، سوالمو بپرسم و اگر اشتباه کردم بتونم به مدیرم بگم، یه فضای امنی باشه و اینها بدون این ترس از این باشه که قضاوت بشم، تنبیه بشم یا حالا مسخرم کنن. یه مثالی که مثلا من خودم خیلی باهاش ارتباط برقرار میکنم، دیدید توی جلسات مثلا تو فضای کسب و کار از کلمه‌های اختصاری خیلی استفاده میشه. مثلا ما داریم دیگه تو ادبیات HR KPI داریم، تو بیزینس کلمات اختصاری زیاد داریم و این توی جلسات پیش میاد. حالا برای من پیش اومده حداقل اینکه یکی یه چیزی میگه و من متوجه نمیشم، تا آخر جلسه میگم بپرسم نپرسم، شاید خیلی بدیهی باشه، مسخره‌ام کنم و این هیچ بلد نیست. و این به نظرم یکی از نشونه‌هاییه که خب تو محیط امنیت روانشناختی وجود نداره، یعنی آدم‌ها راحت نیستن سوالی که دارن رو بپرسن و به نظرم واقعا موضوع تاثیرگذاری نه حتی در سطح کسب و کار، به نظرم حتی در سطح کشورداری هم تاثیرگذاره. من یه جا میخوندم حالا ماجرای لویی 16 آخرین پادشاه فرانسه که این هر بار اخبار بدی که میومد سمتش خیلی واکنش‌های بدی داشت، خیلی تند برخورد میکرد. برای همین دیگه از یه جای به بعد مشاوراش یا وزیراش میترسیدن اخبار واقعی رو بهش بگن. یعنی یه بدهی سنگینی داشت دولت بعد از جنگ، درست منتقل نمی‌کردن، مردم روز به روز داشتن ناراضی‌تر می‌شدن، درست منتقل نمی‌شد به خاطر اینکه امنیت روانشناختی وجود نداشت. و این حالا تو مقاله که من نوشتم میتونست یکی از دلایلی باشه این امنیت روانشناختی نداشتنه که دیتاهای درستی بهش نرسید. شاید دیتاهای درستی بهش میرسید میتونست یه سری کارها رو انجام بده و از انقلاب فرانسه حالا جلوگیری کنه، یه سری اقدامات بهبود تعریف کنه. یا یه مثال کسب و کاری بخوام بگم که این موضوع بیشتر جا بیفته، یه مثال بود، یه کیسی میخوندم من از شرکت بوئینگ. حالا شرکت بوئینگ و ایرباس خیلی با هم رقابت دارند و اینجوری که این یه مدل هواپیما جدید میده، اونم سریع میخواد این مدل جدید که سهم بازار رو نبازه. این اتفاق برای یکی از مدل‌های بوئینگ افتاد. حالا ایرباس یه هواپیمای جدید داده بود از یکی از مدل‌های محبوبش، A320 نئو اسمش بود. حالا اسمش رو امیدوارم درست گفته باشم. و این بوئینگ احساس خطر کرد از این موضوع و حالا همکارا رو تحت ددلاین‌های فشرده که این هم از یک از مدل‌های محبوبش دوباره سعی کنه یه هواپیما بسازه و وارد بازار کنه. حالا اسم این هواپیما بوئینگ 737 مکس بود. اتفاقی که افتاد این بود که به خاطر حالا فشار ددلاین‌ها، زمان‌ها و اینکه برسه مثلا سهم بازار نبازیم، همکارا بوئینگ جرئت نکردن بگن که خب این یه سری مشکلات ایمنی داره، یعنی لازمه راجع به یه سری موضوعات بیشتر فکر کنیم. و این منجر به یک تراژدی شد، منجر به یک حادثه شد. 2 تا از هواپیمای بوئینگ 737 مکس سقوط کردن و این حالا باز هم یک از دلایلش این میتونه باشه که اگر امنیت روانشناختی بیشتری توی بوئینگ وجود داشت. حالا این مثالی که من گفتم مثالی بود از یک کتاب معتبر تو این حوزه Fearless Organization یا سازمان نترس، یک از معتبرترین به نظر منابع تو این حوزه است و این مثال زده بود، برام خیلی جالب بود و خواستم حالا 2 تا مثال بزنم که در واقع 3 تا مثال بزنم که مخاطبین متوجه بشن که نقش امنیت روانشناختی چیه و چقدر میتونه تاثیرگذار باشه. ولی حالا برگردیم به موضوع پادکست. توی جلسات یک به یک اصلا از شما بپرسم که به نظرم اگه قرار جلسه یک به یک برگزار بشه و اثر بخش بشه، این که فرد باید راحت باشه حرف بزنه دیگه، این قدم اول ترس از تحقیر، مسخره شدن نداشته باشه یا اینکه حالا زیر سوال بره. چه رفتارهایی به نظرتون من مدیر میتونم انجام بدم که این امنیت روانشناختی رو از بین ببرم؟ به نکته خیلی خوبی اشاره کردی آشام جان، چون فکر میکنم که روان آدمی خیلی خیلی پیچیده تر از چیزیه که آدم ها تصور میکنن و حالا من چند تا مثال میزنم از مواردی حداقل بر خود من خیلی عجیب بوده ولی فکر کردم که موضوع شاید من حتی دارم ساده میبینمش. مثلا من یه بار توی جلسه با یک کسی داشتیم یه صحبتی میکردیم، گفتش که ببین من اصلا اسم جلسه یک به یک بهم حس بد میده. بعد برای من خیلی سوال بود اسمش چشه،
مثلا دیگه گفتش که به من حس مثلا جلسه جنگ تن به تن میده و واقعا اینطوریه که مثلا هر بار اسم این جلسه میاد من یه حس بعدی میگیرم. میخوام بگم این مثال خیلی ساده است ولی خیلی میتونه معنا داشته باشه. یه سری چیزهای خیلی کوچیکی وجود داره که توجه بهشون میتونه خیلی فایده داشته باشه و بی توجهی بهشون میتونه خیلی اثرات سود داشته باشه. فرض کنید مثلا یه کسی به من یه همچین حرفی میزنه، من با یه حالت تمسخری بگم که خب چرا اینطوری فکر میکنی، تا اینکه واقعا خب اسم جلسه که اصالت نداره. اگر به یه آدمی حس جنگ تن به تن میده، من فکر کنید هر 2 هفته یک بار توی جلسه چک کنم مثلا، یعنی ست بکنم که جلسه جنگ تن به تن مثلا فلانی و فلانی. خب این چه در واقع شروع ناخوبی است برای این مسیر. یا چیزهای دیگری که به آدم‌ها، من دارم از لایه شاید بیرونی تر موضوع رو میگم تا حالا برسیم به یک در واقع عمق و هسته برای این موضوع. فرض بکنید میگم بعضی آدما هستن که حتی در مورد محل برگزاری جلسه براشون مهمه که جایی نباشه که اتاق جلسه شفافی باشه. دوست دارن که اگر توی جلسه یک برون ریزی هیجانی دارن، ممکنه غمگین باشن، بخوان گریه بکنن. اگر توی فضایی باشه که احساس بکنن آدمای دیگه از بیرون رد میشن، اون فرد رو میبینن، این به احساس در واقع اون امنیتی که میکنن لطمه میزنه. چقدر جالب. میخوام بگم موضوع خیلی کوچیکه، یا واقعا ما وقتی داریم در مورد این مفاهیم صحبت میکنیم در نظر خیلی با هم دیگه هم فضاییم. ماها، منظورم تمام کسایی که تو این فضا کار میکنن، ولی وقتی در عمل به مصادیقش توجه میکنیم خیلی به نظرم میاد که چیزهایی رو بهش متوجهش میشیم که واقعا شاید در نگاه اول به نظر خودمون حتی شاید یه مقداری عجیب، یا بخوام مثلا تعبیر یه ذره اونورترشو بگم کم اهمیت، مسخره میرسیده. واقعا اینها مهمن. وقتی کسی با چیزی ناراحت میشه، وظیفه من به عنوان مدیر اینه که بشناسم اون چیز رو و تلاش بکنم که اون اتفاق نیفته. باز اگه بخوام مثال ساده بزنم، برای آدم‌ها مهمه که وقتی دارن جلسه یک به یک با کسی برگزار میکنن، اون آدم پشت میزش میشینه یا داره کنارشون میشینه، روبروشون میشینه، روی یک مبلمان میشینن از یک جنس. بعضی آدم‌ها واقعا اون وجود یک میز بزرگ مدیریتی، اون فاصله‌ای که ایجاد میشه، اون در واقع شاید شکافی که بین خودشون و دیگری احساس میکنن، برشون مانع ذهنی ایجاد میکنه در گفتگو. از موارد شاید به نظر من سطحی و ظاهری اینطور گرفته تا موارد دیگری، مثل اینکه من احساس بکنم چیزی که دارم به مدیرم میگم در رابطه من و مدیرم باقی میمونه. چیزی که من به مدیرم میگم چیزی نیست که بعداً در پیگیری یک کار بهش اشاره بکنه. فرض کنید من رفتم به یه آدمی در مورد مشکل شخصیم با پارتنرم گفتم، بعد توی جلسه 2 روز بعد در چکین اوکیار یه اشاره بهم بکنی که خب حالا تو که حواست نبوده به خاطر فلان چیز، حالا با یه تیکه کنایه یا با یک شوخی. حالا بعضی وقتا ما حتی آتو گرفتن نباشه، حتی ما مثلا تصور میکنیم خیلی شوخی با نمک با مزه است، حالا یه اشاره هم به یه چیزی بکنیم، ولی برای دیگری ممکنه اصلا با مزه و در ممکنه حتی بخنده به صحبت ما، ولی در اون لایه‌های شاید عمیق ذهنیش حسی میگیره از اینکه این آدم موضوعی که من در یک فضای خیلی امن و راحت توأم و اعتماد بهش گفتم رو دستمایه یک طنز و تمسخری کرده و در یه جلسه دیگه داره بهش اشاره میکنه. من میخوام بگم که پیدا کردن اینها و توجه بهشون خیلی موضوع مهمیه و اگر واقعا بخوایم این جلسات رو با کیفیت برگزار بکنیم، لازمه که به این موارد خیلی توجه زیادی بکنیم. یه شاخصی که حداقل من خودم میسنجمش ولو به صورت شهودی و کلی اینه که اگه این جلسات به هر دلیلی کنسل بشه، همکار پیگیری میکنه که جلسه مجددی ست بشه. فرض کنید مثلا تهران یه روز به خاطر گرمای هوا تعطیل میشه، من تو اون روز مثلا 2 تا جلسه یک بیتم، اون 2 تا آدمی که توی اون روز با من جلسه داشتن از من درخواست جلسه مجدد میکنن، براشون مهمه یا چقدر براش اشتیاق دارن. اگه جلسه دیرتر شروع بشه، چقدر از اون ور دوست دارن اگر مثلا من نوعی به عنوان مدیر حالا توی اون جلسه تایمم خالی باشه، بیشتر مثلا یه ربع اضافه تر بمونیم. چقدر توی اون جلسه زبان بدنشون، لحن گفتارشون نشون دهنده اینه که این موضوع براشون جالبه و مشتاقانه منتظر رسیدن جلسه یک به یک هستن یا از حضورشون در اون جلسه احساس خوشایند دارن. به نظر من این میتونه حالا یه شاخصه شاید خیلی ساده ولی در عین حال تعیین کننده باشه برای اینکه من مدیر بفهمم که واقعا تونستم اون فضای امن و ایمن رو از حیث روانی برای همکارم ایجاد بکنم یا نه.
خیلی نکات جالبی گفتید. مثلا من یه مرور بخوام بکنم می بود که اما هیچ سوالی مسخره نیست. حالا ما یه پادکست هم گوش میدیم، خیلی باحال، توصیه یه پادکست هم معرفی کنم. اسم پادکست اینه No Stupid Question. یعنی هیچ سوالی احمقانه نیست و واقعا میان حالا سوالای احمقانه، شاید سوالای بدیهی که برای همه بدیهی به نظر برسه رو، اینکه مثلا دروغ خوبه بالاخره یا بد، خب راجبش صحبت میکنم و واقعا حالا آدم متوجه میشه هیچ سوالی احمقانه نیست. یه موضوع که گفتید به نظر من خیلی جالب بود، اینکه من پشت میز مدیریتیم نشینم و مثلا اون فرد دوباره حالا رو میز کارمندیش بشین و این دیالوگی بعد همسط برگزار بشه. اینم خیلی برام جالب بود. مرسی توضیح دادید. تا چیز دیگه هم به نظر میاد که خیلی مهمه، باز از اون چیزهایی که شاید در ظاهر ساده به نظر برسه ولی حداقل من خودم در طی سالها هر بار به یک شاید شکل دیگری احساس میکنم این دوتا مفهوم رو متوجه میشم. اولین چیزی که به نظر من خیلی مهمه اینه که ما توی هر شکلی از تعاملی که با دیگری داریم، حالا من جمله رابطه بین یک مدیر و همکارش که موضوع این صحبت ما هست، انگار که یک ظرفی در رابطه بین ما میشه متصور بود که اون ظرف با یه چیزهایی پر میشه، با یه چیزهایی ما داریم ازش برمی‌داریم. چی اون ظرف رو پر میکنه؟ اینکه ما چقدر به اون آدم توجه کردیم، چقدر حمایتش کردیم، چقدر تحسین کردیم، تشویق کردیم، بازخورد مثبت دادیم، نتایجی که به دست آورده رو در واقع بهش اعتبار دادیم، حمایت کردیم و خیلی موارد دیگه. یه سری چیزها هم هست که در مواقع لزوم از این ظرف برمی‌داره. مثلا اگر ما نقد جدی می‌کنیم، اگر یه جای بازخورد توسعه‌ای اساسی میدیم، اگر یه جایی واقعا حتی ممکنه که اون آدمه رو بهش این پیام رو بدیم که ممکنه اگه مسیر ادامه پیدا بکنه همکاری ما شاید تحت تاثیر قرار بگیره و دیگه نتونیم با هم کار کنیم. من میخوام بگم که باید در ظرف رابطه ما چیزی وجود داشته باشه که بتونیم در شرایط لازم ازش برداریم. من بارها در موقعیت‌های قرار گرفتم که یه آدمی نیاز داشته یه بازخورد توسعه خیلی جدی دریافت بکنه، ولی نگاه کردم دیدم که توی ظرف رابطه ما الان چیز زیادی وجود نداره. حالا در مثلا چند ماه منتهی به اون اتفاق حالا خیلی جلسات روتینی نداشتیم به هر دلیلی، یا به هر حال توی جلسات روتینی که داشتیم بیشتر موضوعات مثلا پروژه و کارها البته به مثلا انتخاب صلاح دید خود اون فرد برگزار شده. من باید تلاش بکنم در گام اول برای اون آدم این احساس رو ایجاد بکنم که تو به عنوان یک فرد، به عنوان یک انسان، دوست، همکار، برای من عزیزی، محترمی و ما الان وقتی داریم در یک موضوع کاری با هم دیگه صحبت می‌کنیم اختلاف نظر داریم، حتی ممکنه که یک در واقع بازخورد خیلی خیلی جدی شما دریافت بکنی، این نافی زحمتایی که کشیدی، نافی ارتباطمون، نافی کرامت ذاتی طرف مقابل نیست. و اگر چنین چیزی در اون ظرف رابطه در زمان درستش پر نشده باشه، به نظر میاد که برداشتن از یک ظرفی که درش خالیه خیلی کار ضربه زننده‌ایه و خیلی کار ناخوبیه. بابت همین میخوام بگم جلسات یک به اتفاقا فرصت خوبیه برای یک مدیر برای که بتونه ظرف رابطه رو پر بکنه با شیوهی که جلسه رو اداره میکنه. این نکته بود که خیلی به نظر مهم میرسید. اصلا تعبیر ظرف تعبیر خیلی فوق العاده ای بود که شما زدید. حالا من معمولا تو ذهن خودم می‌خواستم مثال بدم، مثال بانکو می‌زدم، این که شما بالاخره تو رابطه بین انسان‌ها این که وقتی شما هی انتقاد می‌کنی هی داره از اون تو مثال شما ضعف یا همون بانکی داره کم میشه از یه جای دیگه ممکنه دیگه ته هیچی نباشه، تمام شده باشه دیگه. تمام شده باشه. و اینو حتی به نظرم میشه یه خورده توی فقط رابطه بین مدیر و همکار نبید، حتی کاری که توی منابع انسانی انجام میشه. شما یه ظرفی دارید که یه رابطه‌ای داری با همکارات توی سازمان و بعد حواست باشه هی ازشون توقع داشته باشی، هی ازشون کار بخوای. خب این دیگه ظرف به تهش میرسه، آدما دیگه خسته میشن. این قدردانی، حسای مثبت بعد در کنار چیزایی مثل بازخورد دادن و انتقاد کردن باشه. بله کاملا همینطوره و من که با شما موافقم. یه موضوع دیگری هم که فکر میکنم که خیلی مرتبطه با جلسات یک به یک و الان تو صحبت ها یه جایی اشاره مختصر بهش شد، دوست دارم یه ذره بازش بکنیم، اینه که در این جلسات اگر من بخوام بگم یک چیز خیلی خوبه که مدیر داشته باشه و رعایت بکنه، حضوره.
حضور به معنی عامش منظورم نیست، چون بالاخره حضور داره که جلسه برگزار میشه دیگه. حضور معنی شاید خاصش منظورمه که واقعا با حد اکثر توانی که داره حاضر باشه در جلسه. اگر واقعا موضوع دیگری هست ذهنشو مشغول کرده، سعی بکنه که قبل جلسه بره یه ذره ذهنشو دور بکنه از اون، چون آدم‌ها به هر حال حس پنهان طرف مقابلشون رو دریافت میکنن. اگه ذهنم جای دیگری باشه، حتی اگر با شما تماس چشمی هم داشته باشم، احتمالاً اون تماس چشمی خیلی با کیفیت نیست. در کنارش حالا میگم حالتهای بدترش هم وجود داره. من دائما توی جلسه با گوشیم بازی بکنم، توی جلسه مثلا توی لپتاپم باشم، وسطش 2 تا تماس کاری هم جواب بدم. اینها واقعا صدمه میزنن، به خاطر اینکه ما از اون فرد میخوایم که در اون جلسه بیاد و اون چه که ذهنشو درگیر کرده، اون چه که براش مهمه، میگیم یه ساعت مال توئه دیگه، هر جوری که دوست داشتی، واقعا هر ترتیب و آدابی مجو هر چی میخواد دلتنگت بگو، واقعا میخوایم بگه دیگه. حالا این که میگن مستمع صاحب سخن رو برسه، ما به عنوان مدیر اگر در اون جلسه حضور داریم باید تلاش بکنیم که به طرف مقابلمون حس شنیده شدن بدیم. خیلی مهمه. ولو کاری نتونیم برای مثلا اون داره یه دغدغه‌ای رو میگه، اصلا یه مشکل خارج از فضای کارش رو میگه، ما نه اختیاری داریم نه توانی داریم نه اصلا حتی شاید مثلا مسئولیت در قبال اون موضوع غیر کاریش داشته باشیم، ولی اینکه به اون آدم حس شنیده شدن بدیم و این واقعی باشه، تصنعی نباشه، شکلی نباشه، ظاهری نباشه، به نظر من موضوع خیلی مهمیه. چون اگر این اتفاق نیفته، واقعا یه ذره داریم وقت خودمون و دیگری رو تلف میکنیم از بابت اینکه میخوایم یه چیزی حتما مثلا شکل و صورتش برقرار باشه بدون اینکه عمق و هسته‌ای داشته باشه. و واقعا به باور من این حضور داشتنه با این تعبیر هر چقدر که با کیفیت تر اتفاق بیفته، احتمالاً این جلسات هم جلسات مفیدتری خواهند بود. ما الان راجع به این صحبت کردیم چقدر امنیت روانشناختی خوبه، چقدر میتونه تاثیر مثبتی روی جلسه 1 به 1 داشته باشه، ولی میخوام یه خورده با دید انتقادی هم به این موضوع نگاه کنیم که آیا همیشه، یعنی امنیت روانشناختی زیاد داشتن هم آیا واقعا خوبه؟ من حس میکنم امنیت روانشناختی زیاد ممکنه پاسخگویی رو از بین ببره. به عنوان مثال، اگر من توی پروژه یک سوتی دادم، یه اشتباه کردم که ممکنه به شرکت یا به کلیت یا یه عده‌ای رو تحت تاثیر قرار میده، قشنگیش اینه با وجود این که میدونم ممکنه برام یه عواقبی داشته باشه یا مثلا بازخوردی دریافت کنم، بازخورد بدی دریافت کنم، بیام بگم، ریز کنم به مدیرم، نه اینکه بدون اینکه هیچ ترسی داشته باشم به خاطر این دلیل باشه که این موضوع رو مطرح کنم. اگه من ترسی نداشته باشم از اینکه یه اشتباه تاثیرگذاری کردم، خب این باعث میشه که شاید اشتباهات بیشتری هم بکنم و برام مهم نباشه. برای همین میخواستم، تو ذهن من اینا 2 سر طیفن انگار، امنیت روانشناختی 1 سر طیف و پاسخگویی یه سر طیف دیگه. خواستم ببینم این ذهنیت من نظر شما موافق هستید، مخالف هستین و چطور میشه اینها رو تنظیم کرد؟ با توجه به چیزی که شما توضیح دادید، من راستش ذهنیتم این نیست که این 2 تا مفهوم 2 سر طیفن. یعنی اینطوری نیستش که اگر که در واقع ما ترس رو حالا در قالب شاید یه اضطراب و استرس کار کردی که فکر می‌کنیم منجر به افزایش بهره‌وری میشه، با امنیت روانشناختی اینها رو مغایر با هم دیگه بدونیم. حالا من اگه بخوام داخل پرانتز همون شاید مدل معمولی که اکثرا دیدیم که رابطه بین استرس و پرفورمنس، رابطه بین که ما چقدر استراب ترجمه می‌کنیم و چقدر ممکنه کارا یا اثر بخش عمل بکنیم، عمل کردمون به چه صورتی باشه رو نگاه بکنیم، تقریبا یک یو شکل معکوسه. یعنی با افزایش استرس تا یک میزانی عمل کرد بهتر میشه و از یه قدری بیشترش منجر به کاهش پرفورمنس ما میشه. حالا اگه بخوام پرانتز رو ببندم در ادامه صحبت شما، نکته‌ای که دارم بگم، به نظرم میاد که یک مدیر نیاز داره که توی جعبه ابزارش ابزارهای مختلفی رو برای مدیریت همکارانش، برای مدیریت واحد داشته باشه. چیزی از جنس اینکه یه جایی بله آدم‌ها باید نگران باشن، باید پاسخگو باشن بابت کاری که می‌کنن، باید یه سطح قابل قبولی از استرس رو تجربه بکنن برای اینکه ما مطمئن بشیم که اون کار در زمانی که باید در کیفیتی که مطلوب ماست به نتیجه مد نظر میرسه. ولی این با این که ما بتونیم در حالا بستر جلسات 1 به 1 یا در خارج از اون یک فضای امن و راحتی برای آدم‌ها ایجاد بکنیم که طرف با علم به این که نگران از
تبعات یک کار یا تصمیمی که میگیره بتونه بیاد و این رو بازگو بکنه و بدونه که گفتنش در اینه که ممکنه براش ریسکایی داشته باشه ولی به صلاح‌تر درست‌تر برای خوبی خودش. این به نظر من چیزیه که مهارتیه که مدیر باید بتونه با یک ظرافت و تدبیری در زمان درست از ابزار درستی که توی اون در واقع خورجینش داره استفاده مطلوبی رو بکنه. درسته. تو ذهن من اینجوریه که اگر من مدیر دیدم دیگه اطلاعات واقعی، یعنی فرد دیگه اعتماد نداره که یه اشتباهی کرده به من بگه، این دیگه احتمالاً خط قرمزه. یعنی شما دیگه یه کاری کردی، یه سری رفتارها رو نشون دادی که فرد ایمنی نیستی که با شما مطرح بشه به عنوان اولین نفر و این ممکنه عواقب زیادی داشته باشه. شما توی شرکت آگاه یه شاخص دارید که خیلی برای من جالب بود به اسم گشودگی در برابر بازخورد. خیلی برام جالبه این شاخص، اصلا چی هست، چرا رفتید سراغش، یه خورده اگر داده دارید، بینشی دارید راجع به این موضوع با ما شنونده به اشتراک بذارید خیلی ممنون میشم. ببین بر خودمونم واقعیتش وقتی این شاخص رو تعریف کردیم و اندازه‌گیری کردیم خیلی جالب و جذاب و با نمک بود. این در واقع ایده‌ام از اینجا اومد که ما نگاه کردیم، حالا سیستم مدیریت عملکردمون رو بخوام خیلی کوتاه توضیح بدم اینطوریه که در یک فواصل زمانی مشخصی افراد در مورد کارها و مسئولیتی که بهشون سپرده شده از افراد مختلفی که در اون کار و مسئولیت درگیر بودن میتونن طلب بازخورد بکنن و اونا هم میتونن حالا در اون سیستمی که ابزاری که برای این منظور طراحی شده بیان و بازخورداشون رو بنویسن روی اون فعالیت مشخص. نگاه کردیم نتایج رو، دیدیم که بعضی آدم‌ها هستند که خیلی خودشون رو در معرض ارزیابی دیگران قرار میدن. در مورد هر مسئولیتی میان آدم‌های مختلفی در سطوح سازمانی مختلف در واحدهای مختلف رو اصطلاحاً توی تعبیر اون سامانه منشن میکنن، ازشون میخوان که اونها بیان و بهشون بازخورد بدن در مورد کاری که انجام شده و بعضی آدم‌ها نه، خیلی محدود صرفاً به مدیرشون یا صرفاً به یک همتیمیشون توی تمام تسک‌ها و وظایفی که توی اون سامانه تعریف میکنن فقط از اونا در واقع طلب بازخورد میکنن. خیلی به صورت شهودی دیدیم که آدم‌هایی که از آدم‌های بیشتری میخوان که بهشون فیدبک بدن اتفاقاً آدم‌هایی هستن که خیلی سریعتر توسعه پیدا میکنن، رشد میکنن در سازمان. خیلی آدم‌هایی ان قابل اتکاترن، خیلی آدم‌هایی ان که کار کردن باهاشون روونتر، راحت‌تر، نتایج رو راحت‌تر و اینطوری شد که ما فکر کردیم که اصلا میتونیم اینو در قالب یه شاخصی، حالا خیلی با مدل یه ریاضی مثلا حالا یه ساده‌ای ولی کمی بتونیم بکنیم این شاخص رو و خیلی به نظرمون نتایجش برامون اینسایت فول بود. خیلی بهمون دید داد از این حیث که چقدر مهمه که ما پذیرا باشیم و اساساً خواهان گرفتن بازخورد باشیم، چون فکر می‌کنیم که مادامی که ما خودمون نخواهیم که از دیگری به ما بازخورد بده، شاید گفتن اون فرد خیلی وقتا بتونه بر ما سوء تفاهم ایجاد بکنه یا اساساً خیلی ما اون حرفه رو نشنویم. ولی اگر من نوعی بیام از شما آشام جان بخوام که ببین شما بیا در مورد این کار به من بازخورد بده و صحبتی که شما می‌کنید احتمالاً من راحت‌تر میشنوم. اینکه واقعاً آدم‌ها چقدر احساس راحتی دارن، چقدر احساس می‌کنن که اگر یه فردی بهشون نکته‌ای رو گفت، پیشنهادی رو داد، توصیه‌ای رو کرد، داره مثلا اونها رو یه جورایی نقد میکنه، داره در واقع عملکردشون رو نادیده میگیره. واقعا خیلی به نظرمون مهم رسید که این شاخص رو بتونیم اولا تعریفش بکنیم، بعد اندازه‌گیریش بکنیم و بعد بتونیم با توجه به دیتایی که از نتایج اندازه‌گیری به دست میاد به آدم‌ها، به مدیران واحدها انگار سرنخ‌هایی برای توسعه فرد بدیم. اگه یه فردی همه جا فقط اومده فقط مدیرش رو منشن کرده، خب این یه موضوع قابل تأمل، موضوعی که میشه روش کار کرد و باید بررسی بکنیم که چی میشه که این اتفاق میفته. خیلی جالب بود واقعا. من فقط درست متوجه شدم یا نه. مثلا من یک فعالیتی دارم انجام میدم، مثلا توسعه داشبورد تعلق سازمان. برای این کار حالا توی سامانه شما، توی سامانه بشنو میام میگم این کارو من کردم و مثلا چند نفر رو منشن میکنم که بازخورد بده. این شاخص اینجوری سنجیده میشه. بعد متوجه شدید که این شاخص هر چقدر بزرگتر باشه مثلا احتمال این که من توسعه پیدا کنم، مدیر بشم بیشتره. درست؟ بله. ببینید در واقع شاخص همینطور تقریبا همینیه که شما میفرمایید. مدل محاسبهش اینطوریه که حالا این بخشش برمیگرده به مدلی که ما اون ابزار و سامانه رو داخلی طراحی کردیم. ما توی اون سامانه‌ای که داریم هر فردی میتونه در واقع 7 مسئولیتش رو بنویسه. برای هر مسئولیتی هم میتونه از 5 نفر طلب بازخورد بکنه یا اصطلاحاً منشنشون بکنه. یعنی انگار که در یک حالت خیلی
کلی میتونه از 35 نفر مختلف بازخورد بگیره. حالا ممکنه خیلی از اینا با هم همپوشانی داشته باشه، چون مثلا توی شاید 3 تا پروژه که من درگیرش بودم همکارام که همون آدمان. حالا چیزی که ما در قالب این شاخص اندازه میگیریم اینه که فرد چند نفر آدم منحصر به فرد رو در مجموعه تسکایی که اون تو تعریف کرده منشن میکنه و این چه درصدی از کل اون انگار گزینه هایی که داشته. هر چقدر این درصد بالاتر باشه خب قاعدتا ما احساس میکنیم که اون آدم گشوده تر. البته خب باید به حال یه سری فاکتورهایی که این وسط میتونه تعدیل کننده این شاخص باشن در نظر بگیریم. مثلا اگه یک فرد تازه وارد کم تجربه اومده و کلا مثلا 2-3 تا موضوع رو بیشتر درگیرش نبوده و اونا رو با 3-4 تا آدم محدود انجام داده، قاعدتا نمیتونه خیلی واقعا هم تعداد تسک زیادی بنویسه هم از تعداد زیادی آدم بخواد که بهش فیدبک بدن. ولی اگر که یه آدم میاد مثلا یک مدیر میانی کارشناس ارشد، در واقع یه مدیر ارشده که واقعا میتونه تو هر کدوم از کارش از زوایای مختلفی از آدم‌های متفاوتی بخواد که عملکردش رو ارزیابی بکنن و قضاوتشون رو بگن، خب انتظار میره که این آدم واقعا از حد اکثر اون ظرفیت که در اختیارش قرار گرفته استفاده بکنه. خیلی هم میخوام تاکید بکنم که واقعا برام مهمه که چقدر فارغ از رده سازمانی، واحد سازمانی، شباهت طرز فکرهای آدم میره و از دیگرانی فیدبک میگیره و هر چقدر که این دایره بزرگتر و متنوعتر باشه احتمالاً اون آدم به شناخت دقیق‌تر و بهتری از خودش میرسه و این بیش از هر چیزی به سود خودش. خیلی ممنون بابت توضیحاتتون. به نظرم واقعا گشودگی در برابر بازخورد یکی از رفتارهاییه که خیلی، حالا من خودم تجربهشو داشتم، خیلی باعث توسعه آدم و پیشرفتش میشه و کار خیلی خلاقانه کردید. دم شما گرم. اگر حالا موافق باشید ما تا الان راجع به چند تا رفتاری که باعث میشه جلسه یک به یک اثر بخش‌تر باشه گفتگو کردیم. خواستم اگر چیزی جا مونده یا مثلا رفتار یا مهارت‌های مدیریتی دیگه‌ای هست که باعث میشه ما جلسه بهتری داشته باشیم اونا رو به ما بگید. حتما. من چیزی که فکر میکنم خیلی خوبه که هر فردی حالا در نقش مدیر اگر بخواد این جلسات رو بهتر اداره بکنه، در حالت کلی ارتباط بهتری با تیم و همکارش بسازه داشته باشه، مهارت کوچینگه. حالا کوچینگ تو فارسی بعضی جاها مربیگری ترجمهش میکنن، بعضی جاها مربیگری رو به جای منتورینگ استفاده میکنن. یه خورده اینها چون خیلی توی ترجمه به فارسی ممکنه به جای هم استفاده بشن، من منظورم واژه کوچینگ با اون مفهومی که ما مثلا به صورت مصطلح در ادبیات حوزه منابع انسانی میشناسیمش. یعنی من دارم به فرد مقابلم از زاویه این که من این کار رو بهتر بلدم مشورت نمیدم. من وظیفم همراهی طرف مقابله برای اینکه اون به اون چه که مد نظرش هست برسه. امیدوارم تونسته باشم تفاوت بین اینها رو بگم. معتقدم که اگر که مدیر مهارت کوچینگ رو داشته باشه یا مهارت اینکه مدیر رو در نقش کوچ بتونه تمرین بکنه، خیلی اتفاقا این ارتباط، این جلسات یک به یک یا هر شکلی از تعامل بین مدیر و همکار بهتر صورت میگیره. حالا مهارت کوچینگ به هر حال جزئیاتی داره، ابعادی داره، دوره‌های آموزشی براش وجود داره، ولی معتقدم که واقعا مهارت قابل توسعه است و انتظار میره که مدیران تا حدی حداقل ادبیات موضوعش رو بدونن. من چیزی که حالا مثال ساده که متوجه میشم اینه که ماهیگیری بهش یاد میدیم، همیشه بهش جواب نمیدیم، ماهیو نمیدیم. حالا با ابزار کوچینگ که سوال بپرسیم، فردا یه جوری هدایت کنیم که خودش به جواب برسه. درست متوجه شدن دیگه؟ بله، اصلا خودش به جواب برسه و اصلا که خودش ببینه که چی رو داره دنبال میکنه. یعنی ببینید در رابطه بین یک مدیر و همکارش احتمالاً انتا موضوع مشترکی وجود داره که از جنس انجام کار، از جنس به هر حال بهتر بردن کارهای اثر بخشی تو انجام اون کار هست. ولی یه جایی واقعا ما میشینیم در زاویه یک کسی که همسطح و همرده است با طرف مقابلش و ازش میخوایم بپرسیم یا بدونیم که تو چی رو داری دنبال میکنی، اون اتفاقی که در ذهن تو موفقیت تلقی میشه یا اون هدف و آرزویی که داری چیه و ما تلاش میکنیم که در خدمت اون طرف مقابل باشیم برای اینکه اون به اون چه که مد نظرش هست برسه. خیلی عالی و خوب میشه اگر اون چه که اون مد نظرش همون چیزی باشه که ما به عنوان مدیر در تیم هم داریم دنبال میکنیم یا اینها همپوشانی های زیادی داشته باشن. ولی وقتی داریم در قامت و شأن یک کوچ ظاهر میشیم، برای ما اولویت و تا مطلوبیتی که برای تیم واحد یا
مثلا خودمون به عنوان مدیر واحد وجود داره، باید خیلی خیلی کم رنگ بشه یا تا جایی که میتونیم اونو نادیده بگیریم، بشینیم از زاویه‌ای که اون داره به مسیر چجوری نگاه میکنه و ما چجوری میتونیم کمکش بکنیم که مسیر رو بهتر طی بکنه. تجربه خاطری راجع به این موضوع داریم به ما بگین یه خورده بیشتر اون تصویر ایجاد بشه؟ من تجربه داشتم که توش در این جلسات یا حالا در اون چارچوب همکاری به این جنبندی رسیدیم که طرف مقابل اساساً انتخاب درستی نکرده در مورد مسیر شغلیش، در مورد کاری که برداشته و این از فحوای کلامی که توی جلسات گفته شده با هدف اینکه خودت داری چی رو دنبال میکنی در اومده و به نظر من در اون نقش و جایگاه بهترین کاری که میشه انجام داد برای اینکه به فرد بتونیم کمک بکنیم اینه که ببریمش توی مسیری که فکر می‌کنیم برای خودش مطلوبیت داره، تلاش بکنیم چراغی رو در ذهنش روشن بکنیم که ابعاد بیشتری از اون چه که وجود داره رو ببینه. پس بنابراین به نظر میاد که خیلی مهمه که بدونیم اولویت طرف مقابله که ارجحه در این جلسات. خیلی نکته درستیه. حالا البته من یه تجربه بگم، حالا جلسات کوچینگ خدا رو شکر پرمتقاضیه، مثلا مد شده خیلی از مدیرها میرن و یکی از چالش‌هاش حالا برای من اینه که دیگه مدیر جواب تو رو نمیده، یعنی هر سوالی میپرسی و میخواد با روی کرده کوچینگی پیش ببره و این ممکنه حالا یه خورده اذیت کننده بشه وقتی خیلی اکستریم یا خیلی زیاد ازش استفاده بشه. ولی به قول شما اگر یک جا باشه که بخواد از رویکرد کوچینگی استفاده بشه، به نظرم همین جلسات یک به یک هست. یعنی مدیر تو این جلسه باید کلاه یک کوچ رو سر بذاره و این به نظرم خیلی میتونه موثر باشه. بله همینطوره. باز دوباره میخوام اشاره بکنم به این که آدم‌ها وقتی یه انگار ابزار جدید میبینن یا ازش میخوان استفاده بکنن، میخوان این ابزار رو در همه موقعیت‌ها استفاده بکنن و انگار به جای اینکه متناسب با مسئله راه حل رو پیدا بکنن، متناسب با راه حلی که بلدن تلاش میکنن تمام مسائل رو حل بکنن. بله به نظرم میاد که یک مدیر باید کوچ باشه، باید منتور باشه، باید در واقع یه جایی اساساً اولویتی که خودش فکر میکنه رو حتی خیلی بیشتر در تیمش بخواد از همکارانش که رعایت بکنن اون چارچوبه رو باید بتونه تعیین بکنه. میخوام بگم که اینها در کنار هم دیگه است که معنا پیدا میکنه، باز به اقتضای شرایط، به در واقع تناسب همکاری که توی موضوعات مختلف ما باهاش در واقع داریم روی مسئله رو کار میکنیم و چیزی که وجود داره اینه که باید حواسمون باشه که انگار مثلا از شاید اون 44 ساعت معمول هفته ما یه ساعتش رو در این جلسات میتونیم در جایگاه یک کوچ ظاهر بشیم، ولی به معنی نیست که در تمام جلسات واقعا ما چنین نقشی داشته باشیم. نه، یه جاهایی به نظر میاد که باید از شکل‌های دیگری استفاده بکنیم که به تناسب، یعنی متناسب تر باشه با موضوعی که داریم روش کار میکنیم. خیلی جذاب بود. دقیقاً این که مدیر کلاه‌های مختلفی میتونه سرش بذاره در مواقع مختلف. تو این همین اپیزود چند تا کلاه مطرح شد، کجا بعد یه خورده پاسخگویی رو بیشتر کنی، یه ترس بد نیست، کجا باید امنیت روانشناختی بیشتر ایجاد کنی. ولی حالا جنبندی من چیزی که از شما یاد گرفتم بود که ما توی جلسه یک به یک خوبه به سمت امنیت روانشناختی بریم، خوبه به سمت این بریم که کوچینگ انجام بدیم، روی کردمون لزوما جواب دادن نباشه، این که اصلا بفهمیم فرد چی میخواد. سوال پرسیدن درست شد تو این جلسه بیشتر مهمه تا جواب دادن و خیلی جالب بود برام. مرسی بابت توضیحاتی که دادید، خیلی یاد گرفتم. من به عنوان سوال آخر برای کسایی که دوست دارن این مطالب رو ادامه بدن، یه خورده عمیق‌تر روش بشن و بیشتر یاد بگیرن، چه منابعی دارید که معرفی کنید؟ حالا به حال کلی مقاله و منبع مختلف میشه پیدا کرد، ولی اگر من بخوام 2 تا کتابی رو معرفی بکنم که یکی شاید بیشتر کارکرد داشته باشه برای مدیر در این جلسات، یکیش کارکرد بیشتر داشته باشه برای همکارانی که بتونن از این جلسات بیشترین بهره برداری داشته باشن، برای اولی به نظرم میاد این که آداب کوچینگ رو بدونن. حالا یه کتابی هست به اسم راهنمای مربیگری، فکر کنم نویسندش خانم جولی استار باشه. اون فکر میکنم حالا جزء منابع خوب و کلا پرفروش در دنیاست و حالا
کلی به هر حال میگم کتاب دیگه هم در این حوزه وجود داره. بیشتر منظورم اینه که بتونن کوچینگ رو درست‌تر یاد بگیرن برای همکاران و حالا در حالت کلی برای همه آدم‌ها. این کتابی که فکر می‌کنم آریانا قلم پارسال منتشر کرد و کتاب پرفروشی هم در دنیا هست به اسم از بازخوردت متشکرم، خیلی جذاب و جالبه. یعنی من خودم که خوندم، حداقل اون مثلا فصل اولش رو خوندم، خیلی برام یادگیری داشت و کلی چراغ تو ذهنم روشن کرد. حالا اسم دقیق کتاب که به نظر من خیلی هم کمک میکنه به اینکه محتواش رو متوجه بشیم اینه که از بازخوردت متشکرم، علم و هنر استقبال از بازخورد، حتی وقتی بازخورد اشتباه هست، غیر منصفانه به نظر میرسد، بد ارائه شده و خودمانیم حالا حوصله‌اش رو هم نداریم. این عنوان کتابه که رو جلدش هم حالا چه انگلیسی چه فارسیش این رو آورده و واقعا داره به این اشاره میکنه که ما خیلی از منابعی که در خصوص بازخورد دادن در موردش صحبت میکنیم در مورد مهارت ارائه بازخورده دیگه. حالا از این تکنیک‌های دسک و SPI و اسکارف و حالا احتمالاً بارها در موردش صحبت شده، اما در موردش خوندن، ولی واقعیتش اینه که این کتاب از این زاویه موضوع رو نگاه میکنه که فارغ از اینکه بازخورد چطور و با چه کیفیتی داده شده، ما در مقام بازخورد گیرنده چطور میتونیم در مورد مهارت‌های پذیرش خودمون کار بکنیم. یعنی انگار زاویه بحث رو عوض میکنه از فیدبک دهنده به فیدبک گیرنده. یعنی موانع ذهنیمون رو بشناسیم، بدونیم چیا مانع از این میشه که حرف دیگری رو بشنویم، یا حتی حالا مثلا مرتبط با همون شاخص گوشودگی اصلا نخوایم از دیگری بازخوردی بگیریم. و فکر میکنم که برای همه ما خیلی کمک کننده است و باعث میشه که خودمون رو بهتر بشناسیم و تلاش بکنیم که در آینه دیگری بهتر هم خودمون رو ببینیم. خیلی جذاب بود. مرسی بابت دو تا کتابی که معرفی کردید، خیلی متناسب بود با صحبت‌های امروزمونم. منم می‌خواستم حالا 2 تا منبع معرفی کنم. اعترافم میکنم که خودم هنوز فرصت نکردم بخونمشون و تو لیست خوندنیام هست، ولی ویدیو راجبش دیدم، به نظرم خیلی جالب بود. یکی حالا توی اپیزودم اشاره شد، فیرلس، کتاب فیرلس ارگانیزیشنه که توی فارسی به عنوان سازمان بی‌پروا ترجمه شده. تا جایی که من میدونم حالا معتبرترین و پرمخاطبترین منبع حوزه امنیت روانشناختیه. فکر کنم انتشارات ادیبان روز هم منتشر کرده. حالا من لیست تمام کتابایی که مطرح شده رو توی توضیحات پادکست هم میذارم. یه کتاب دیگه هم حالا تازه همین هفته پیش من باهاش آشنا شدم، یکی از همکارامون ترجمه کرده، خانم معصومه سیدی. اسم کتاب هم 4 مرحله امنیت روانیه که به همون موضوع سایکولوژیکال سیفتی یا امنیت روانشناختی برمیگرده. من خودم گذاشتم اینا رو توی لیست بایدهایی که بعد بخونم، خواستم به حالا شنوندهام معرفی کنم، اونا هم اتفاقا بخونن، نظرشون رو بگن، برای من جذابه. خیلی ممنون. گفتگوی هم جذابی برای من بود، هم پر از یادگیری و مرسی که حالا بخوام شاخص اشتراک تجربه خیلی اینجا توی اپیزود بالا بود. دستتون در نکنه. ممنون از شما، خیلی متشکرم.